سلام به شما دوستای عزیز و علاقمندان به عکاسی. من محمد رضا صادقی ام. احتمالاً منو به نام هنری خودم یعنی رضاسات میشناسید و توی این ویدیو میخوام در مورد یک موضوع خیلی مهم صحبت بکنم. در مورد عکاسی صنعتی هست و قصد دارم 10 مرحله یا 10 روشی رو که میتونیم توی عکاسی صنعتی خیلی پیشرفت بکنیم، خیلی موفق ظاهر بشیم رو بهتون معرفی بکنم. خب من مدت قبل یک مقاله توی سایتم نوشتم، عنوانش این بود که عکاسی صنعتی و 10 کلید طلایی در عکاسی تبلیغاتی. داستان این مقاله این بود که من برای یکی از کارخونه‌های تولید لوازم خانگی توی تهران یک شوتینگی رو برگزار کردم برای چند تا از محصولاتشون و خب تجربه هایی که توی این شوتینگ به دست آوردم رو در قالب یک مقاله نوشتم و حالا میخوام در مورد این تجربه ها با هم صحبت بکنیم. در واقع 10 تا تجربه یا 10 تا مرحله وجود داره که اگه توی عکاسی صنعتی اونها رو رعایت بکنیم میتونیم عکسای خیلی قوی بگیریم و توی این شرایط کشور واقعا کسب و کار عکاسی صنعتی میتونه خیلی به اقتصادمون کمک بکنه. خب نکته اول برای عکاسی صنعتی اینه که حتما دستیار داشته باشید. معمولا توی پروژه های عکاسی انجام دادن اون پروژه بدون دستیار، حالا طبق تجربه‌ای که من دارم مقداری سخته، به خاطر اینکه حالا من با توجه به اون شوتینگی که خودم برگزار کردم میگم اون کارخونه‌ای که من رفتم اینطوری بود که یک سری وسیله مثل بخاری، مثل کوله و وسایل خیلی بزرگی رو آورده بودم برای عکس گرفتن و فکرشو بکنید اگه من تنها بودم و می‌خواستم تنهایی عکس بگیرم چقدر زمان زیادی از من می‌گرفت. مخصوصا اینکه برای گرفتن هر عکس نیاز بود که ستاپ نورپردازی و ستاپ خود دوربین رو تغییر بدیم. بنابراین فرض کنید 5 مدل بخاری مختلف وجود داشت. من 5 بار بعد ستاپ‌ها رو عوض می‌کردم و هر بخاری چند تا رنگ مختلف، بعد نورها رو کم و زیاد می‌کردم و فرض کنید که اگه من دست تنها بودم چه زمان زیادی رو باید صرف این کار می‌کردم. حالا عددی که خود من بهش رسیدم این بود که برای به دست آوردن ستاپ مناسب هر عکس حدود 30-40 بار باید جای نورها رو عوض می‌کردم و خب کاری که من می‌کردم این بود خودم مکان نورها رو عوض می‌کردم، از همکارم خواستم که برام عکس بگیره، بررسی می‌کردم و دوباره جاشون رو عوض می‌کردم و داشتن هر دستیار میتونه زمان شوتینگ شما رو حتی به نصف کاهش بده، به خاطر اینکه نصف کارها رو دیگه نیاز نیست خودتون انجام بدید و خب نکته مهمتر اینه که اگه شما تعداد دستیاراتون بیشتر باشه زمان کمتر و کمتر میشه و خستگی شما هم کمتر خواهد شد. حالا در مورد خستگی من صحبت میکنم توی ادامه فیلم. خب مورد دوم اینه که حتما از تدرینگ استفاده بکنید. ببینید یک عکاس حرفه‌ای هر زمان که بتونه از تدرینگ استفاده میکنه. تدرینگ یعنی چی؟ ببینید اگه شما دوربینتون رو مستقیم وصل کنید به لپتاپتون و هر عکسی که میگیرید اگه به جای اینکه روی رم دوربین ذخیره بشه مستقیم بره توی لپتاپ و شما بتونید عکس‌ها رو از توی خود لپتاپ ببینید به جای اینکه توی مانیتور خود دوربین ببینید، به این کار میگن تدرینگ. عکاسای حرفه‌ای از تدرینگ همیشه استفاده میکنن به خاطر اینکه هم کلاس خیلی بیشتری داره، پرستیژ بیشتری داره، شما رو یک حرفه‌ای نشون میده، همین که دیگه نیازی نیست عکس‌ها رو روی خود دوربین سیو بکنید، بنابراین نگران پر شدن حافظه رم هم نیستید. دلیل بعدی که واسه استفاده از تدرینگ وجود داره اینه که میتونید عکس‌ها رو توی خود لپتاپ، توی خود کامپیوترتون ببینید با مانیتور خیلی بزرگتر از مانیتور دوربینتون. خب مزیت این کار اینه که شما بعد از اینکه هر عکس رو گرفتید باید حتما چک بکنید ببینید عکس سوژه عکس شارپ هست یا نه. بنابراین اگه از مانیتور خود دوربین استفاده بکنید باید زوم بکنید. حالا بعضی مانیتورها لمسی هستن میتونید زوم بکنید، بعضی هم نیستن که خب کارتون سخت‌تره، باید از کلیدای 4 جهته دوربین استفاده بکنید. ولی خب توی لپتاپ این بساطا رو نداریم و به راحتی میتونید روی عکس زوم بکنید، کارتون بسیار راحت‌تر میشه. مورد سومی که توی عکاسی‌های صنعتی یا کامرشال خیلی به کارتون میاد و حتما باید در نظر داشته باشید اینه که نورپردازی 90% ماجراه. من اینو توی تمام کلاسام، ورکشاپام، به تمام هنرجوهای خودم همیشه این رو میگم که عکاسی 90%ش توی نورپردازی خلاصه میشه و خب یک قسمت بسیار بزرگی هم از فیلمبرداری باز هم همین نورپردازی هست. حتما به فیلم‌های تاپ دنیا نگاه بکنید و این مقایسه‌ای بکنید با فیلم‌های معمولی ایرانی، ببینید که توی نورپردازی چه تفاوتی وجود داره و خب توی عکاسی چون ما با نور سر و کار داریم این اهمیت نور فوق‌العاده بیشتر هم هست. اغراق نیست اگه بگم توی شوتینگی که من داشتم شاید نصف وقتی که ما صرف کردیم به خاطر نورپردازی بود. اینکه برای گرفتن عکس از هر کالا نیاز بود که
چینش استروب ها رو عوض بکنیم. حالا تو پرانتز استروب همون فلش های استادیویی هست، بهش میگن استروب، و این وقت خیلی زیادی رو از ما گرفت و خب طبیعی هم بود به خاطر اینکه نورپردازی یک چیز بسیار مهمه و برای عکاسی‌های خودتون حتما یک زمان خیلی زیادی رو روی نورپردازی بذارید. البته این رو بگم شاید این حساسیت توی بقیه سبک‌های عکاسی اینقدر وجود نداشته باشه، وجود داره، اما توی عکاسی صنعتی به خاطر اینکه ما با فروش یک محصول سر و کار داریم، کوچکترین خطایی توی نورپردازی میتونه اون محصول رو، اون کالا رو از ریخت و قیافه بندازه و خب دیگه مشتری راغب نیست که اون رو بخره و خب صاحبان کسب و کارم وقتی همچین اتفاقی بیفته، همچین عکسی گرفته بشه که مناسب نباشه، قطعا از کار شما راضی نخواهند بود. برای این توی نورپردازی خیلی من تاکید دارم حتما در موردش آموزش ببینید، فیلم ببینید، پادکست گوش کنید، هر طریقی که میتونید مهارت‌های نورپردازی خودتون رو قوی بکنید. البته مهمترین نکته توی آموزش نورپردازی تمرینه. مورد چهارمی که توی پروژه‌های عکاسی صنعتی خیلی به کارتون میاد دونستنش، اخلاق فوق حرفه‌ای هست. حالا میدونم یک مقداری بحث داره خودمونی تر میشه، ولی نکته واقعا مهمه. ببینید عکاسی یک حرفه‌ایه که به خودی خودش چالش داره، اعصاب خوردی داره. منظورم الان از اعصاب خوردی با این هست که شما همیشه با چالش سر و کار دارید، با چیزایی سر و کار دارید که همیشه دستتون نیست، کنترلی روشون ندارید. مثلا ممکنه به شما بگن از کالای عکس بگیرید که تا حالا تو عمرتون حتی ندیدینش، بنابراین باید همیشه خلاقیت به خرج بدید، همیشه باید دائم فکرتون کار بکنه، ذهنتون درگیر هست. حالا فکر کنید توی این شرایط همکار شما کسی باشه که حالا اصطلاحاً بخواد حرف خودش باشه. همکار شما کسی باشه که بعد از یک اشتباه معمولی بخواد جو متشنج بکنه و توی این شرایط فکر نمی‌کنم اون پروژه عکاسی بخواد به سرانجام برسه. بذارید یه مثالی بزنم از خود اون شوتینگی که من داشتم. یادم میاد برای گرفتن عکس از یکی از اون محصولات من پیشنهاد دادم که استروب ها رو یک مدل خاصی بچینیم، احساس می‌کردم مناسبه برای اون محصول. خب ما اون چیدیم اون استروب ها رو و عکس گرفتیم، عکس چنگی به دل نزد و خب من اونجا به شوخی گفتم که عجب ایده چرتی بود. خب همه خندیدن. خب تموم شد این ماجرا. و حالا فکر بکنید که توی اون شرایط یک فردی اونجا بود که میخواست به واسطه این نکته بخواد دعوا را بندازه، بخواد اعصاب خوردی را بندازه، بخواد به من سرکوفت بزنه و خودتون حساب بکنید دیگه فاتحه اون شوتینگ خونده میشد و فکر نمی‌کنم حتی به انتها میرسید. بنابراین توی انتخاب همکارای خودتون حتما دقت بکنید، چون بی‌نهایت مفیده، مخصوصا توی این حرفه، مخصوصا توی این ژانر. خب نکته پنجم بحث مالی توی پروژه‌های عکاسی صنعتی هست. میدونیم که عکاسی به هر حال یک حرفه شاد و مفرحه، ولی خب داریم در مورد حرفه عکاسی صحبت می‌کنیم، یعنی چیزی که ما ازش درآمد داریم. بنابراین باید بدون هیچ تعارفی، بدون هیچ رو درواسی در مورد مسائل بیزینسی هم صحبت بکنیم. خب خارجی‌ها میگن بیزنس از بیزنس. به هر حال یه سری مسائل تجاری وجود داره که کاملا باید طبق چارچوب و قوانین جلو بره. ببینید مراحل و نحوه پرداخت دستمزد برای پروژه عکاسی کاملا به خودتون و حالا اون مشتری شما بستگی داره، اما عرفی که معمولا وجود داره اینه که حدود 1/3 تا 1/2 پروژه عکاسی رو عکاسا به صورت پیش پرداخت میگیرن، بعد تازه پروژه شروع میشه و بعد از اینکه عکس‌ها رو شما گرفتید نسخه واترمارک شده و بی‌کیفیت رو برای مشتری خودتون میفرستید. اگه تایید کرد حالا اینجا باید تصفیه حساب انجام بشه. بعد که تصفیه حساب به صورت کامل انجام شد، اینجا شما میتونید عکسای با کیفیت اصلی رو برای مشتری خودتون بفرستید. نرم کار اینطوری هست. حالا ممکنه بعضی‌ها دوست نداشته باشن این روش رو، مثلا بگن شما بیا عکس‌ها رو بگیر، حالا با هم حساب میکنیم کنار میایم. به نظر من تو اینجور موقعیت‌ها شما باید دیسیپلین کاری خودتون رو داشته باشین و تحت هیچ شرایطی از قوانین کاریتون کوتاه نیاید. ببینید مثال میزنم براتون چطور یک ماشین فروش، کسی که اتومبیل میفروشه، تحت هیچ شرایطی حاضر نیست از قوانینش کوتاه بیاد. هیچ وقت به نام شما ماشینی رو نمیزنه که تمام کمال پولش رو نگرفته باشه. عکاسی هم یه بیزینسه و این خود عکاس ها هستن که نباید اجازه بدن تو اینجور مواقع سرشون کلاه بره. به نظر من اگه کسی حاضر نیست به قوانین شما احترام بذاره، به قوانین کاری معمولی که توی تمام حرفه‌ها وجود داره، احتمالاً کاسه زیر نیم کاسه است و چه تضمینی داره شاید بعد از اینکه شما عکس‌ها رو بهش تحویل دادید به هر دلیلی نخواد پول شما رو بده، که توی عکاسی این خیلی
رواج داره. من پای درد دل خیلی از عکاسا نشستم و خیلی از این موضوع ناراحتن که مشتریاشون گاهن پولشون رو نمیده. خب میدونید عموما هم تقصیر خودشونه، به خاطر اینکه قوانین سفت و سختی برای کارشون ندارن و موضوعات مالی و چارچوب‌هاشون رو کامل مشخص نمی‌کنن. خب سرشون هم کلاه میره. بنابراین عکاسی هم مثل یک حرفه دیگه است و هیچ فرقی نداره، قوانین خودش رو هم داره. خب میرسیم به موضوع ششم توی عکاسی صنعتی و اونم اینه که فایل PSD و فایل را یا همون فایل خام برای شماست. ببینید حتما به این نکته توجه بکنید که فایل خام هر عکس یا همون فایل را یا فایل PSD که فایل لایه‌باز فتوشاپه برای شما یه عکاسه و مشتری نمیتونه اون رو از شما طلب بکنه و اگه این کارو کرد یک درخواست غیر قانونی از شما داره. حالا چرا؟ ببینید در مورد فایل را صحبت بکنم. ببینید فایل را سند کار شماست، سند اثبات مالکیت کار شماست. حتی توی ایران، حتی با قوانین ایران شما میتونید مالکیت خودتون رو به عکس ها با فایل را ثابت بکنید. اگه اون فایل در اختیار شما باشه شما مالک اون عکس هستید. به همین دلیله که به فایل های را یا خام میگن نگاتیو دیجیتال عکس، به خاطر اینکه مالکیت اون عکس رو مشخص میکنه. این از این. در مورد فایل PSD هم به خاطر اینکه اون فایل اسرار کاری شما، ممکنه شما به خاطر سبک ادیت خاصی که دارید توی بازار عکاسی خیلی معروف شده باشید. حالا بیشتر توی عکسای پورتره و مثلا مدلینگ هست که این موضوع اهمیت داره. حالا در کل دارم میگم فایل PSD اسرار کاری شما رو در بر داره، اینکه شما به چه روشی یک عکس رو ادیت کردید این توی فایل PSD هست و اگه شما اون فایل رو در اختیار مشتری یا هر شخص دیگه‌ای بذارید در واقع دارید اسرار خودتون رو در اختیار اون فرد میذارید. بنابراین توی پروژه های عکاسی، توی قراردادها مشتری نمیتونه از شما فایل PSD یا فایل را رو طلب بکنه مگر اینکه از قبل با هم توافق کرده باشید که اون طبیعیه. اما بد نیست بدونید که قیمت تحویل دادن فایل را یا فایل PSD حدود 2 تا 3 برابر فایل های JPEG هست. یعنی اگه شما X تومن رو بابت هر فریم از مثلا فایل با فرمت JPEG میگیرید، اگه مشتری شما بگه فایل را رو هم به من بده شما باید 3X تومن بگیرید. بنابراین اگه خواستید اون فایل ها رو به مشتری خودتون بدید قیمتش حدود 3 برابره، اما در حالت عادی کسی نمیتونه اونها رو از شما طلب بکنه. مورد هفتم توی عکاسی صنعتی اینه که روی خستگی فیزیکی هم باید حساب بکنید. ببینید خیلی‌ها این اعتقاد رو دارن که عکاسی یعنی اینکه دوربین میگیری دستت و دکمه شاتر رو فشار میدی. من این حرف رو قبول ندارم. تجربه من این حرف رو قبول نداره. ببینید توی عکاسی صنعتی، حالا نه فقط صنعتی، توی تمام ژانرهای عکاسی فقط کافیه که یک شوتینگ برگزار بکنید تا خلاف این امر بهتون ثابت بشه. توی عکاسی به عنوان یک عکاس گاهن نیازه که دراز بکشید روی زمین عکس بگیرید، گاهن نیازه که از یک جای آویزون بشید عکس بگیرید، بعد بشینید عکس بگیرید، بایستید عکس بگیرید، از یک بلندی برید بالا عکس بگیرید، انواع و اقسام حالت فیزیکی رو بگیرید به خاطر اینکه بتونید بهترین کامپوزیشن یا ترکیب بندی رو داشته باشید و فقط کافیه که آمادگی جسمانی رو نداشته باشید از قبلش تا فردای روز عکاسی بدن درد بگیرید. این تجربه هست که من قبلا دارم، بنابراین سعی میکنم برای پروژه های عکاسی خودم با آمادگی فیزیکی برم سر جلسه عکاسی. خب مورد هشتم مهم توی عکاسی صنعتی این هست که باید باتری به اندازه کافی داشته باشید. نکته بی‌نهایت مهمیه، به خاطر اینکه هر پروژه عکاسی صنعتی بین 4 ساعت تا 10 ساعت بلکه هم بیشتر طول میکشه و قاعدتاً یک بار شارژ باتری دوربین شما نمیتونه کفاف اون تعداد عکس و اون تعداد ساعت رو بده. پس بهتره که باتری یدکی همراهتون داشته باشید یا لااقل شارژر همراهتون داشته باشید که اگه تایم های بریک کوتاهی هم که دارید ولو چند دقیقه هم پیش شده سریع باتری رو در بیارید بزنید به شارژ. توی پروژه‌ای که من داشتم یادم رفته بود که باتری اضافه همراهم ببرم، بنابراین وسط پروژه باتریم تموم شد و منم وسایلمو گشتم دیدم باتری نیاوردم، بنابراین مجبور شدم روز باتری دوستم رو قرض بگیرم و عکاسی رو با اون باتری ادامه بدیم. حالا فکرشو بکنید اگه دوست من دوربینش هم باهاش نبود یا باتری شارژ نداشت یا به هر دلیلی من اونجا باتری نداشتم، احتمالاً کار شوتینگمون نیمه کاره میمون. پس روی باتری فکر بکنید. توصیه میکنم که گریپ دوربینتون رو بخرید، عمر باتریتون حدودا 3 برابر میشه و دیگه احتمالاً خیالتون از بابت باتری راحته. قیمت خیلی زیادی هم ندارن گریپ های دوربین نسبت به حالا خود بدنه دوربین. میتونید این کارو بکنید یا میتونید چند تا باتری یدکی بخرید و همش رو فول
شارژ همراهتون ببرید توی جلسه عکاسی. نکته نهم توی عکاسی صنعتی یک نکته خیلی جالبی هست، اونم اینه که وسایل و کالاهایی که ما ازشون عکس میگیریم باید تا حد ممکن تمیز باشن. تجربه من به عنوان یک ریتاچر و ادیتور اینه که تمیز کردن وسایل توی فتوشاپ به مراتب سخت‌تره تا اینکه ما بخوایم توی دنیای واقعی اونها رو تمیز بکنیم. ببینید من خودم این حرفو دارم به عنوان کسی میذارم که از زمانی که دوران راهنمایی بودم، از بچه تو مدرسه راهنمایی بودم، کار گرافیک خودم رو شروع کردم. در واقع من یک گرافیستی ام که وارد عکاسی شده، نه یک عکاسی که کار گرافیک هم میکنه. پس به عنوان همچین شخصی میگم بهتره، فوق‌العاده بهتره، بسیار بهتره که وسایلتون رو تا حد ممکن توی محل تمیز بکنید. مثلا حالا تو اون پروژه که ما داشتیم از بخاری و کولر و این چیزا عکس میگرفتیم. یک اسپری شیشه پاکن همراهمون بود، دستمال داشتیم و قبل از اینکه شروع کنیم عکس گرفتن یک دور اون سطح اون کالا، اون جسم رو تمیز میکردیم، به خاطر اینکه بعداً توی فتوشاپ بسیار کار رو سخت‌تر میکرد اگه میخواستم اونجا من اون عکس رو تمیز بکنم. تا خب بعضیا ممکنه بگن که حالا یه عکس دیگه ادیت میکنیم، نشستیم راحت توی خونه توی دفتر داریم ادیت میکنیم. آره اگه یکی دو تا عکس باشه هیچ مشکلی وجود نداره، ولی خب وقتی ما داریم در مورد یک شوتینگ عکاسی صنعتی صحبت میکنیم، بین 30 50 100 حتی بالاتر 500 عدد 600 عدد عکس شما باید به مشتریتون تحویل بدید و گاهن ادیت هر عکس شاید تا نیم ساعت طول بکشه. البته اگه دستتون راه بیفته خیلی سریعتر میتونید ادیت بکنید. مثلا من یادم برای اون شوتینگ هر عکس رو بین 2 تا 3 دقیقه زمان میذاشتم برای ادیتش، ولی خب چون تعداد بالا بود به هر حال زمان خیلی زیادی رو از من برد. پس روی تمیز بودن کالاها و عکس‌هایی که ازشون عکس میگیرید حتما یک فکری بکنید، چون کار شما رو بعداً توی فتوشاپ خیلی راحت‌تر میکنه. و مورد دهمی که در مورد عکاسی صنعتی بسیار مهمه، معجزه ادیت هست. خیلی از هنرجوهای من که به عکاسی صنعتی علاقه داشتن، علاقهشون از کجا شروع شد؟ یه بیلبوردی رو تو خیابون دیدن، یک بنری دیدن، یک بروشوری رو دیدن، مجله‌ای رو باز کردن و توش یک عکس بسیار قشنگ از یک کالا رو دیدن و پیش خودشون گفتن چرا من کسی نباشم که بتونه این عکس رو بگیره. و وقتی که اومدن عکاسی کردن و اون عکس خام، عکس ادیت نشده، چنگی به دل نزده و حتی نزدیک اون عکس‌های فوق‌العاده قشنگی که توی مجلات دیدن نبوده، دل سرد شدن. ببینید یک نکته رو من بهتون به صراحت بگم، عکاسی صنعتی، عکاسی تبلیغاتی بدون ادیت وجود خارجی نداره. هیچ عکس تبلیغاتی بدون فتوشاپ نمیتونه اون جلوه زیبا و اون حالت رویایی که ما توی مجلات میبینیم داشته باشه. خب من چند دقیقه پیش رو گفتم که من یک ادیتوری هستم که وارد عکاسی شده، نه یک عکاسی که کار ادیت هم میکنه. بنابراین اگه میخواید عکاسی صنعتی رو انجام بدید، که من فکر میکنم توی شرایط فعلی بازار ایران، شرایط اقتصادی ایران، یکی از بهترین ژانرهایی هست که یک عکاس میتونه کسب درآمد بکنه ازش. اگه میخواید وارد این حرفه بشید، من حتما توصیه میکنم نرم افزار فتوشاپ رو یاد بگیرید. البته خیلی نیاز نیست توی سطح پیشرفته و ادوانس وارد بشید، یک سری ابزارهای خاص هست اونا رو یاد بگیرید. یک سری تکنیک ها وجود داره که برای کسی که ابزارها رو بلده شاید 2 تا 3 جلسه بیشتر نیاز نباشه که سر کلاس بیاد. من خودم معمولا به هنرجوهای خودم توی 2-3 جلسه این نکات رو در حد مورد نیاز که کارشون راه بیفته اینا رو تدریس میکنم و سرمایه گذاری کردن روی یادگیری فتوشاپتون چیزیه که بعداً بسیار براتون سود خوبی داره. و خب بعد از انجام دادن نکاتی که بهتون گفتم، شما نتیجه کارتون رو میبینید. برای هر عکاسی واقعا شیرین و لذت بخشه که نتیجه زحمت و کارش رو توی یک مجله، توی بنر، توی بیلبورد، توی یک سایت فروش اینترنتی ببینه. خب من این حس خوب رو داشتم، بارها هم داشتم و شما میتونید این حس رو داشته باشید. فقط کافیه که به این نکاتی که گفتم توجه بکنید و یک مقداری هم تمرین بکنید. عکسای بسیار خوبی رو خواهید گرفت. امیدوارم که نکات این فیلم براتون مفید بوده باشه. مرسی از توجهتون و خدا